درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 394مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. ایران وطن ماست، خانه ماست، ملک ماست. زمینیه که از نیاکان ما، از پدران و مادران ما به ما رسیده. سرزمینی ثروتمند و گوناگون. گوناگونی ایران قبل از هر جا در طبیعت ایران به چشم میاد. این طبیعت گوناگون منابع طبیعی گوناگونی رو در اختیار ایرانیان قرار داده. ثروتی عظیم که دزدان بزرگ دنیا رو به طمع انداخته. مدرن ترین فرمول تاراج منابع طبیعی کشور روی کار آوردن یا نگه داشتن یک حکومت دست نشانده در اون کشور. راه پوشاندن این دست نشاندگی هم تظاهره، خصوصاً تظاهر به دشمنی. در برنامه این هفته وضعیت معادن ایران بر اساس گزارش‌های 8 سال گذشته صدا و سیمای جمهوری اسلامی بررسی شده. همچنین از فسادها و صدمات اقتصادی و محیط زیستی که بهره برداران این معادن به ایران وارد می‌کنند آگاه می‌شوید. ایران به لحاظ ذخایر معدنی جزو 10 کشور نخست جهان و اولین کشور خاورمیانه است و 7% ذخایر معدنی جهان هم در ایرانه. تقریباً همه مواد معدنی نایاب و فلزهای با ارزش و کاربردی صنایع در ایران یافت میشن، اونم به مقادیر قابل توجه. ذخایر غنی گرانیت ایران در جهان بی‌نظیر است. در دنیا بی‌نظیره. در آمریکا هم نظیرش نیست. اونها که مدعی ذخایر خیلی خوبی از این ماده معدنی است. دومین ذخیره بزرگ سربروی دنیا. اینجا بزرگترین معدن منگنز غرب آسیا. به علاوه اینها ایران جزو 10 کشور اول دنیا در ذخایر آهن و مس دنیاست که فلزات استراتژیک دنیای امروز ما هستند. تقریبا بیشترین مصرف در صنعت رو دارند. همونطور که گفته شد این ثروت عظیم بزرگترین دزدهای دنیا رو به طمع انداخته. همواره دزدهای بزرگ برای به ثمر رسوندن دزدی‌های بزرگ به دزدهای کوچکتر نیاز دارند. دزدهایی که سواد کمتری دارند و دقیقاً به همین دلیل با معنویات کمتری قانع میشن. در حقیقت این دزدهای کوچولو بی سواد جاده صاف کنه مسیر دزدی‌های بزرگ دزدهای بزرگ هستند. خام فروشی و حکایت سنگ‌هایی که پیش پای صنعت سنگه. سومین صادرکننده سنگ خام دنیاییم و اما در سنگ فراوری شده. صادرات داریم نه به اون اندازه، نه به اون مقدار که جایگاه خوبی در دنیا داشته باشیم. سنگ فراوری شده ارزشی 10 برابری نسبت به سنگ خام دارد. ولی زیر سایه جمهوری اسلامی سالانه چند هزار تن سنگ خام صادر میشه از ایران. سود 10 برابری هم میره تو جیب دزدای گنده تر. فراوری سنگ هم به چند تا دستگاه ساده برش سنگ نیاز داره. نظام اسلامی که هسته اتم میشکافه و موشک بالستیک هوا میکنه، ماهواره به فضا میفرسته، ضمن اینکه خودش توان ساخت یا بهتر بگم اراده‌ای برای ساخت ابزار فراوری سنگ ساختمانی نداره، بلکه از وارد کردن این ابزار به داخل کشور هم امتناع میکنه. حکومت اسلامی با این تکنیک راه رو برای صادرات قلوه سنگ‌های چند تنی باز میذاره. بدین ترتیب سود 10 برابری میرسه به یه سری دزد حرفه‌ای‌تر در خارج ایران. چه 50-60 ماشین میره. بعد بنده اصلا تو کشتی واردش میخورد تا با خبر از چین. آمار دقیقی از خام فروشی به دست نیاوردم اما 13 تن میبرن تا مثلا 25-6 تن. این شکل صادرات نسبت به سالهای گذشته کم شده، اما به گفته شاهدان عینی از تمام نقاط جمع میکنن توی انبار جای تخلیه میشه، برن بار میکنن میفرستن بندر عباس. از اونجا دیگه هر کشوری که خرید کره بیشترش میره. مجهولی که علتهای معلومی داره. علتهای معلوم اشاره داره به همون راه باز کردن جمهوری اسلامی برای صادرات قلوه سنگ چند تنی که معلومه بر همه و همه هموطنان گرامی هم پذیرفتن. دستگاه برش ما دستگاه به روز دنیا نیست. به همین راحتی دستگاه بروز نداریم، قلوه سنگ چند تنی صادر میکنیم چین برامون ببرن بعدم بفروشن به خودمون. دستگاه سنگبری بروز دنیا که تحریم نیست. قطعات ساخت موشک که تحریمه توسط این آقایون به کشور وارد میشه، اما واردات دستگاه‌های سنگبری بروز دنیا به ایران نون یه عده رو در خارج ایران آجر میکنه. وقتی به معدن مراجعه میکنیم و میخوایم سنگا بیاریم برای کارخونه
با دلایل خارجی مواجه میشیم که میخوان سنگ رو به صورت خام از کشور خارج کنن. عموماً دلال‌های چینی که رو دست ایتالیا و اسپانیا بلند شدن، تکه‌های چند تنی سنگ‌های بسیار زیبا و کمیاب کوههای ایران رو میکنن و میبرن تو کشورهای دیگه، فقط یه برش بهش میدن و به 10 یا 10 ها برابر قیمت میفروشن، گاهی حتی به خودمون. الان هم کوپایی در صادر میشه و در خارج از کشور برش خورده میشه و به نام کشورهای دیگر در اقصا نقاط که دنیا در حقیقت مصرف میشه. اینجا مرتفع ترین معدن سنگ تراورتن دنیاست. هر جای دنیا که تشریف ببرین الان سنگ تراورتن حاجی آباد، آتشکو، عباس آباد یا در بخاری را به اسم میشناسن. یعنی قرار گرفتن 12% از سنگ تراورتن جهان در شهرستان محلات. نایابترین و مرغوبترین انواع سنگ ساختمانی به مقدار قابل توجهی در ایران یافت میشه که به همون صورت که مشاهده کردین صادر میشه تا چیزی از اون ارزش افزوده 10 برابری یا بیشتر به مردم ایران نرسه، چون ولایت فقیه به ایران حکومت میکنه. ما این سنگ رو بکنیم بفرستیم ایتالیا که اونا بعد تبدیل کنن ارزش افزودهش چند 10 برابر ببرن، احیانا گاهی برای خود ما هم اونا رو بفرستن. بله خودش هم میدونه در حکومت تحت امرش چه خبره، ولی کاری نمیتونه بکنه. مثلا یعنی در حکومت اسلامی ولایت فقیه میتونه جلوی برگزاری اردوی مختلط دانشجویان رو بگیره، میتونه جلوی ورود زنان به ورزشگاه رو بگیره، میتونه گشت ارشاد بفرسته سراغ زنهای بی‌حجاب با چماق، اما جلوی صادرات سنگ فراوری نشده رو نمیتونه بگیره. نمیتونه دستور بده دستگاه برش سنگ بروز دنیا به مقدار کافی وارد کشور بشه. با یه اعتراض ظاهری سرتای قضیه رو هم میاره و به نوعی سر مردم شیره میماله. رهبر قاچاقچیان نظام اسلامی با همین تکنیک دزدی در روز روشن از منابع طبیعی ایران رو به سوء مدیریت یا بی‌توجهی مسئولان تقلیل میده که البته از رئیس حکومت ظاهر سازان چیز دیگه ای هم انتظار نمیره. کرمانشاه 70% از ذخایر غیر طبیعی کشور را در خود دارد. شفاف و سبک. در دنیا بی‌نظیره. این ماده معدنی خیلی با ارزش هستش، تو چند تا کشور بیشتر وجود نداره و شاید انگشت شمار باشن این کشورها. صحنه جذابی است اینکه روی سرت کوهی از قیر باشد، زیر پایت هم همینطور. بالغ بر 20 فراورده رو میتونیم از این ماده معدنی استخراج و استحصال کنیم. این مواد الان به صورت خام داره از کشور خارج میشه. یعنی فقط از معادن سنگ‌های ساختمانی دزدی نمیشه. جمهوری اسلامی از هیچ معدنی نمیگذره. قیر خام که سودآوریش چندین برابر سنگ ساختمانیه، همون سرنوشت سنگ‌های ساختمانی رو داره. 1000 تن و 2000 تن داریم این مواد رو خام صادر میکنیم و یقینا فراوری شده خیلی از محصولات رو به صورت گرم داریم وارد کشور میکنیم. غیر طبیعی اگر فراوری بشود ارزش افزوده اون میتواند بالغ بر 10 برابر باشد. بازم ارزش افزوده 10 برابری. یعنی مثلا به جای 10 میلیون دلار ارزآوری از این معدن میشد 100 میلیون دلار این معدن ارزآوری داشته باشه برای مردم ایران، که بازم اون 10 برابر سود میره تو جیب شرکت‌ها و کمپانی‌های خارجی خریدار این ماده خام از ایران. این ماده به اسم گیلسونای در بازارهای بین‌المللی شناخته میشه که به اون اصطلاحاً غیر طبیعی یا نیچرال آسفالت، غیر معدنی، بیتومین هم گفته میشه. بیش از 160 تا استفاده صنعتی از این گزارش شده. در تولید پودر کاتریج پرینتر ازش استفاده کردن، در تولید الکترودهای گرافیتی و زغالی ازش استفاده کردن، در صنایع چسب و صنایع شیمیایی، در صنایع رنگ و بسیاری محصولات دیگه که قیمتش 10 برابر که چه عرض کنم، در برخی موارد 100 برابر قیمت غیر خامی که از ایران کنده میشه. این غیر خام در کارخانه‌های شرکت‌های خارجی فراوری میشه و سود 10 برابریش هم به همون شرکت‌های خارجی میرسه. ما میدونیم که باید روی چه کار کرد و چجور به نتیجه رسید، اما ابزارشو نداریم. در کشورهای آمریکا، کانادا، ونزوئلا، روسیه، استرالیا، عراق و ایران منابع عظیمی از بیتومین وجود دارد. بزرگترین معدنی که شناخته شده تو خاورمیانه تو ایران و تو استان ایلام قرار گرفته. بازم یکی از کمیابترین مواد معدنی دنیا در ایرانه. اونم به مقدار فراوان و بازم خام صادر میشه، چون شرایط فراوری و بهینه‌سازی این محصول در ایران نیست.
چرا نیست؟ چون ولایت فقیه بر ایران حکومت میکنه. نه ببینید این یک دلیل داره و اون دلیلش این است که ما خودمون انتخاب کردیم که جور دیگه ای زندگی کنیم. بله اینا برای ما اینجوری انتخاب کردن و هر کس هم اعتراض کنه بگه این انتخاب من نبوده میگن این جاسوس اسرائیله و به اشد مجازات میرسوننش یا با تیر میزنن تو سرش. به هر حال غارت از منابع طبیعی ایران با شدت و سرعت در حال انجامه. دومین ذخیره بزرگ سربروی دنیا، معدن سربروی مهدی آباد با ذخیره 716 میلیون تن، 154 میلیون تن اون قابل استخراج است. جایی که از 2-3 سال پیش با همت این مهندسای جوان همکارای ما میانگین سنیشو 35 ساله، کار و تلاش در اون حسابی رونق گرفته و جایی که 4 ماه بعد از این گزارش به وسیله وزیر صنعت وقت در یک مراسم ظاهرسازانه مجددا افتتاح شد. اما در جریان این افتتاح ذخایر دومین معدن بزرگ سربروی دنیا آب رفت. آغاز عملیات اجرایی بزرگترین معدن سربروی خاورمیانه امروز با حضور نعمتزاده وزیر صنعت، معدن و تجارت در استان یزد. علی برکت الله. معدن سربروی مهدی آباد با ذخیره 21 میلیون تن دومین ذخیره بزرگ سربروی دنیاست. همون معدن این بار ذخایرش 21 میلیون تن اعلام شد. دفعه قبل ذخایرش یعنی 4 ماه قبل از این گزارش ذخایر قابل برداشت این معدن 154 میلیون تن اعلام شده بود. با ذخیره 716 میلیون تن، 154 میلیون تن اون قابل استخراج است. حالا معلوم نیستش که این اشتباه سهوی بوده یا عمدی و کدام رقم عدد واقعی ذخیره این معدنه. اما آنچه معلومه اینه که هیچ گزارش و اطلاعات شفافی درباره میزان استخراج از این معدن و چگونگی به کارگیری مواد معدنی استخراج شده از این معدن ارائه نمیشه. میشه حد زد منابع این معدنم خام صادر میشه. قول دادن که انشالله تا آخر سال فاز اول این به اتمام برسه که حدوداً 200,000 تن است. عرض کنم سال بعدش باز به 400,000 و 1401 هم انشالله به 800,000 تن ظرفیت انشالله برسه. 800,000 تن در سال. نمیدونم الان به این ظرفیت رسیدن یا نه و مشخص نیست این میزان از برداشت ماده خام معدنی از معدن سربروی برای کارخانجات داخلیه یا این هم خام صادر میشه. بر اساس مدل جمهوری اسلامی این سنگ معدنی هم در ایران فراوری نمیشه. میتونیم به لیست صادراتمون بنگریم تا ببینیم آیا محصولاتی که سربروی در آنها به کار رفته به چشم میخورد یا نمیخورد. فکر نمیکنم بخورد، تا اونجا که من پیدا نکردم. در ضمن 800,000 تن در سال رقم خیلی بالاییه. یعنی در مقایسه با ذخیره معدن که در گزارش دوم 21 میلیون تن اعلام شد، با این میزان برداشت در مدت بسیار کوتاهی ذخایر این معدن به پایان میرسه. درست مثل اینکه یک کوه بزرگ از ایران بکنن بفرستن بره خارج. تا 1-2 سال قبل 23 میلیون تن سنگ آهن صادر می‌کردیم. سال 97 این به زیر 8 میلیون تن رسید. ایشون وزیر صنعت وقت بودن. جایگزین محمد رضا نعمتزاده، وزیر قبلی که هم خودش و هم دخترش و هم دامادش پرونده فساد چند میلیون دلاری داشتن و الان هم دارن راست برای خودشون میچرخن. وزیر جایگزین گزارش داد در زمان وزیر قبلی سالی 25 میلیون تن سنگ آهن صادر می شده. معلوم نیست برای چند سال اینجوری داشتن سنگ آهن صادر میکردن از ایران. و مدعی شد در سال 97 که مثلا درست شده سالی 8 میلیون تن سنگ آهن داره صادر میشه. دلیل این حجم از صادرات سنگ آهن اینه که ذخایر سنگ آهن دنیا به شدت رو به کاهشه. ارزش افزوده سنگ آهن بیش از 10 برابره. کشتی‌های تجاری بزرگ معمولاً 100,000 تن گنجایش حمل بار داره. همین سالی 8 میلیون تن که مثلا کمه میشه سالی 80 کشتی 100,000 تنی. سالی 80 کشتی 100,000 تنی. اینو تقسیم کنیم به ماهای سال و ببینید ماهی چند تا از این کشتی‌ها داره از ایران میره بیرون. اینجوری منابع طبیعی ایران تاراج میشه. شما تصور کنین ورق آهنی که به بدنه خودرو نصب میشه چه قیمتی داره، یا بسیاری از قطعات فولادی که در صنعت به کار میره چه قیمتی دارن. این صادرات سنگ آهن خام ایران در حالی انجام میگیره
که کارخانجات فراوری سنگ آهن داخلی مثل ذوب‌آهن اصفهان با نصف یا کمتر از نصف ظرفیتشون کار میکنن. اما در این بین آنچه بحث برانگیزتر بود ظرفیت خالی 45% ذوب‌آهن اصفهان با سرمایه‌گذاری بروز 45,000 میلیارد تومانی به خاطر نبود ماده اولیه معدنی بود. دقیقاً نیاز کارخانجات ذوب‌آهن به صورت خام صادر میشه تا ارزش افزوده سنگ آهن ایران بره تو جیب یه کارخونه تو چین که متعلق به یه بانک تو آمریکاست که بیشترین سود از این چرخه میبره. فقط اگر ذوب‌آهن تمام ظرفیت کار کند میتواند 200,000 شغل جدید و فرصت ارتزاق 1,000,000 نفر را فراهم کند. اینجا معدنیه که تنها معدن منطقه خاف هم نیست. 10-15 تا معدن دیگه که کوچکتر یا بزرگتر هم هستن فقط تو این منطقه کشور هستن که نسبتاً تولید خوبی هم دارن. کجا میری؟ ما بندر عباس. کسی بار اصفهان نداره. میگم اینجا اصفهان بار نمیره. حجم زیادی از سنگ آهن اینجا دپو شده. سنگ آهن از کجا بردی؟ از خاف. کلا خام داره میاد که چیز ما به عنوان آمار روزانه تخلیه و بارگیری کشتی‌هاست که از این 17 تا 11 تا سنگ آهن کنستانتره و گندل است. دوستان ماشین سنگ آهنه میره به سمت اسکله و کشتی. این هم همون کشتیه که 15 متر الان زیر آبه با حجم حدود 80,000 تن به طول 230 متر. بارش چیه؟ خاک آهنه. اون یکی یکم درشتر سنگ آهنه. اون یکی دیگه کنسانتره آهن. بدین ترتیب سنگ آهن ایران رو تاراج میکنن به کمک یه مش مسئول بی سواد و وطن فروش. ولایت فقیه هم هیچ کاری نمیکنه تا جلوی این کار گرفته بشه. به نظر میاد حتی یه کمیسیونی هم گیر خودش میاد. چون حتی بعد از پخش این گزارش‌ها از صدا و سیمای جمهوری اسلامی و اعتراضات ظاهری رهبر فرسودگان همچنان این رویه ادامه پیدا میکنه. تحولی شگرف در صنایع معدنی ایران با احداث وسیع‌ترین ترمینال مکانیزه مواد معدنی. این ترمینال که قرار بزرگترین ترمینال مواد معدنی در خلیج فارس و عمان باشه، حداکثر ظرفیت سالانه تخلیه و بارگیریش 50 میلیون تن اعلام شده. 50 میلیون تن در سال. این میزان صادرات مواد خام معدنی از ایران خواهد بود. یعنی هدف گذاری جمهوری اسلامی برای تاراج معادن ایران این میزانه که نشون میده علیرغم ادعاهای ولایت فقیه اراده‌ای برای متوقف شدن روند خامفروشی در کشور نیست. افزایش 26% واردات چین از ایران در 5 ماه گذشته. جدیدترین آمار گمرک چین نشون میده واردات این کشور از ایران در این مدت به بیش از 3 میلیارد دلار رسیده. همچنین بر اساس این گزارش واردات چین از ایران در ماه می در سال 2022 نسبت به ماه می سال قبل با 27% افزایش به 703 میلیون دلار. ایران چی به چین صادر میکنه غیر از مواد خام معدنی؟ تو یه سال افزایش 27% هم داشته. یعنی روند خامفروشی شدت هم گرفته. انواع و اقسام مواد معدنی رو از ایران بار میزنن میبرن چین و در کارخانه هایی که متعلق به بانکداران اروپایی و آمریکایی هست با کارگر ارزان چینی که به بیگاری گرفته میشه به محصول با ارزش تبدیل میکنن. محصول نهایی رو هم میفرستن به اروپا و آمریکا تا به بالاترین قیمت بفروشن به مردم عادی. ولایت فقیه نقش برجسته‌ای در برقراری و بقای این زنجیره استثمار ملت‌ها و استعمار کشورها داره. به گفته معاون وزیر صنعت در سیستان و بلوچستان، کردستان، آذربایجان غربی و خراسان جنوبی معادن جدیدی کشف شده که 40 تن به ذخیره طلای کشور اضافه می‌کند. معادن طلا کشف شده و انشالله اطلاعات دقیق‌ترش رو می‌دیم، ولی اون چی که میشه گفت اینه که تولید طلا پیش بینی میشه که تا پایان سال 97 از حدود 5 تن به 8 تن افزایش پیدا کنه. سال 97 اعلام شد تولید طلای کشور سالی 8 تنه. بودجه کشور رو زیر و رو کنید هیچ اثری از آثار این 8 تن طلا در سال دیده نمیشه توش. تازه این عددیه که اعلام میشه و با توجه به سابقه نظام اسلامی در دروغگویی میشه حد زد میزان استخراج واقعی طلا از معادن ایران بسیار بیشتر از رقم اعلام شده باشه. این طلاها یه دفعه سر از یه فرودگاهی در ترکیه در میاره، یه دفعه سر مرز کشف میشه و یه وقتایی هم توی جاده های ترکیه در یک کانتینر پیدا میشه. خامفروشی ثروت ملی این بار در دل کبیر. حکایت جولان سنگ‌های چینی در بازار ایران و خامفروشی سنگ‌های وطنی.
هر گوشه از خانه‌اش انبوهی از سنگ است. 60 تا 70 تن سنگ قیمتی و نیمه قیمتی داریم. ارزشش بسیار است، اما خام فروشی می‌کند. این نمونه سنگ 1,500,000 تومان چند سری طرف تقاضا کرده که برام بفرستی که ما گفتیم 3 تومن. آذر 97 دلار 10,000 تومان بود و 1.5 میلیون تومان پیشنهادی به این هموطن روستاییمون 150 دلار ارزش داشت. در صورتی که هر یه تکه از این سنگ ها میتونه روی گردنبند، دستبند یا انگشتر کار بشه و بالای 200 دلار فروخته بشه. اینجا میاد 2 جعبه، 3 جعبه، 5 جعبه بار میزنه، 70 100 80 همینو خارج از کشور میبرن، ولی چیزی نصیب ما نمیشه. همش فقط میره به جیب دلال. برای ما جالب بود این همه سنگ از کجا برداشت شده. راهی بیابان‌های شهرستان خوست شدیم. در گوشه و کنار آثاری از کندوکاری‌ها حتی با دستگاه‌های مکانیکی دیده می‌شد. اما همچنان منطقه خور و قلعه زری پر بود از سنگ‌های تزئینی و عقیق سرخ، مشکی، آبی و شجر. خیلی راحت میشد در اون منطقه یه سری کارگاه جواهرسازی راه اندازی کرد و اون منطقه محروم رو به قطب جواهر فروشی کشور تبدیل کرد، به شرط اینکه مملکت صاحب داشت. اما به غیر از تاراج معادن کشور، نحوه استخراج از این معادن هم بسیار غیر اصولی و با بی‌توجهی کامل به مسائل محیط زیستی انجام میشه. تو منطقه اوره جنگل‌های بادام داریم، اونجا جنگل بادام وحشی داریم. اینها الان از بین رفته. اینها ممکنه مثلا 100 سال 200 سال طول بکشه بخوان مجدد بتونن اینها رو احیا بکنن. درخت دیگه وجود نداره. ریزگردهایی که دارن تمام محصولات ما، درختای ما رو از بین برد. شهر زیبای نطنز رو از بین بردن با احداث معادن مختلف سنگ. منطقه اوره یه ده ییلاقی پای کوه کرکس که باغ‌ها و درختان مرغوب داره. محصولات کشاورزی درجه 1 تولید میکرد که حالا اون باغ‌های زیبا زیر ریزگردهای حاصل از کار معادن سنگ دفن شده. معدن سنگ تمام زمینامون رو از بین برده. درختامون خوش شده، اما من تنها 10 تا گریدوینم خوش شده. آب ما کم شده، آبمون خراب شده، شیروا میکنین آب گل میاد، شن میاد، این درست نیستش که. من دوست دارم شما بیاد تو خونه ما رو نگاه کنید، ببینید روزی چقدر گرد و خاک ما داریم این خونه جمع میکنیم. فاصله باید 800 متر باشه، بعضا از 30 متر هست تا 100 متر. اینم یکی دیگه از روستاهای اطراف نطنزه، روستای ترق. یکی از معجزات نظام اسلامی اینه که وقتی اهالی شکایت میکنن که فعالیت این معادن مخل آسایششون شده و محیط زندگیشون رو نابود کرده و غیر قابل زندگی میکنه محیط زندگیشون رو، قوه قضاییه نظام اسلامی به ضرر اهالی رأی میده. نهایتا سال گذشته با هماهنگی که دستگاه قضایی انجام داد، وضعیت معادن شهر تقرود به طور دقیق توسط کارشناس رسمی دادگستری بررسی شد. متاسفانه بخشی از اراضی و منابع طبیعی این شهر در پروانه معادن قرار گرفته. بله، مردم از همه جا بیخبر ترق رفتن شکایت کردن به خیال اینکه عدالتخانه نظام اسلامی به دادشون میرسه. بعد فهمیدن که ای دل غافل، ما در محدوده بهره برداری معادن قرار داشتیم و خودمونم خبر نداشتیم. در حقیقت مسئولان مؤمن و ولایتمدار و مالپرست نظام مقدس اراضی و منابع طبیعی این شهر رو یا این روستا رو در پروانه معادن قرار دادن تا خودشون بخورن، نه اینکه مثلا یه پروانه‌ای هم به اهالی این شهر بدن تا اونام یه بهره برداری از این معادن داشته باشن، بدون اینکه به مردم شهر بگن یا مثلا یه آب باریکه‌ای از درآمد این معادن به عنوان خسارت به اهالی بدن یا اصلا معادن رو وادار یا مجاب بکنن به رعایت اصول زیست محیطی. همینجوری دارن از اون معادن بهره برداری میکنن. تحت امر ولایت فقیه اینجوری مملکت داره میشه. طبق مصوبه شورا، یک، باید تولیدشون رو برابر ظرفیت اولیه‌شون بکنن، یعنی اون مازادی که داشتن دیگه نمیتونن داشته باشن. 2، در چارچوب و محدوده کاری خودشون باید کار کنن، نباید تعدی کنن به مزارع و بقیه جاها. الان مردم چیز دیگه ای میگن ها. یه تعداد از بهره بردارا رفتن دیوان عدالت اداری شکایت کردن، اونها یکیشون رأی آورده، رأی بر مبنی بر تمدید، که ما هم رفتیم برای دفاع. حالا تا ببینیم ان شاءالله چی میشه. موکول شد به ایشالله که همه میدونیم در نظام مقدس چه معنی میده و جالبه که دیوان عالی قضایی به نفع معدنکار متخلف رأی میده،
اما این مشکلات محیط زیستی فقط مربوط به منطقه نطنز نمیشه. در نزدیکی تمام معادن کشور همین آش و همین کاسه است. تو 30 کیلومتری آمل میون کلی باغ و مرغداری و پرورش ماهی یه معدن مجوز گرفته برای برداشت مساله ساختمان. شما تا این گرد خاک رو برگ درختان شما هیچ گونه سم و فلان تاثیر نداره. نتیجتا محصول ما اون کیفیت رو نداره. این خاکایی که این بلند میکنه در پایان دوره مرغای من دچار سیاردی میشدن و تلفات زیادی میدادن. برداشت‌های بی‌رویه سنگ از معدن تخت سرخ و دره دوزخی میمه برزخی رو برای این جاذبه طبیعی اصفهان رقم زده. به جا نیاوردن رسم همسایه‌داری معادن کار دست اهالی شهرستان راور کرمان داد. هیچ نوع درآمدی نداریم. درآمدمون همین ملکمون، همین درخت‌ها میدن یا کلاً انفجار کردن، هر چیزشون خوش شده. از وقتی که معادن اومده ایجاد انفجار و تشکیلات کرده، کشاورزا ما دامداران و کشاورزای این منطقه مالکین کلا مختل شده، از بین رفته. اینجا حدود 276 تا چشمه جوش ما داشتیم که فعال بود که الان متاسفانه 3-4 تا دیگه‌اش بیشتر نمونده. عملیات معدن کاری موجب تخریب این چشم‌ها شده. کزلک و کهوان روستاهایی هستند که در 25 کیلومتری شمال آب یک قرار گرفتند. کوههای زیبای مشهدی‌ها مثل تکه‌های پنیر برش خورده. اکثر اینا رو صادرات میکنن به کشورهای دیگه مثل ایتالیا، مثل چین. کمی جلوتر تصاویر فاجعه بار بود، شبیه خرابی‌های جنگ. این خاک میگم تو ریه بچه‌ها میره، گرد و خاک. یعنی تو خانه‌ها الان بری نگاه کنی، خانه‌های حاشیه جاده کلا همه خاکه. هر لحظه که شما نگاه کنید از این کامیون بزرگ رفت آمد داره واسه ما. تصمیم برای احداث معدن طلا، آن هم در فاصله چند متری کتیبه‌های کهن که قدمت 1000 ساله آن توسط میراث فرهنگی تایید شده. منابع بکر طبیعی ما رو دارن از بین میبرن. قرار بوده از رو برداشت کنه، الان رفته چیزی عمق حدود 30 متری برداشت میکنه. قرار بوده 2 سال برداشت کنه، الان 15 ساله. معلوم نیست کی مجوز اینا رو تمدید میکنه. کشاورزی و دامداریشان را به خطر انداخته و طبیعت روستایشان را ویران کرده. این درخت‌ها رو ببین، همه اینجا رو خوش کرده. جو میکاری، گندم میکاری، شلغم میکاری، هیچ عاید ما نمیشه. 100 سال 100 خانوار اینجا نو میبردن. کو اون که معدن که دارن سیم برش میزنن یه حالتی داره گوگردی است. به درخت که میشینه به حاصل میشینه همه رو خوش میکنه، از بین میبره. این درخت گردوه 120 سالشه. گرد آهکی که از معدن‌ها بلند شده، شاخ و برگش خوشگونده، درخت بیرون افتیده. کشاورزی جوشوق و عاقبتش همین شده. این مردم ایران هستند، صاحبان واقعی این معادن و منابع طبیعی. نه تنها سهمی به اونا پرداخت نمیشه، بلکه به محیط زندگیشون آسیب‌های جدی هم وارد میشه. روستایی که نتونه کشاورزی کنه درآمدش رو از دست میده و نهایتاً برای سیر کردن شکم خودش و خانواده‌اش به شغل‌های کاذب و حاشیه نشینی کنار شهرهای بزرگ رو میاره. تنها بخشی از آسیب‌هایی که معدنکاران نظام مقدس و پیکر محیط زیست ایرانیان وارد میکنن و ملاحظه کردید. نماینده مردم تربت جام در مجلس از تهیه طرحی برای تحقیق و تفحص از نحوه واگذاری معادن و صدور پروانه‌های بهره برداری و اکتشاف خبر داد و گفت مدیرانی که وظیفه‌شون حفاظت از بیت الماله، بعضی از معادن رو که باید به نام دولت ثبت می‌شده به نام خود و خانواده‌هاشون ثبت کردن. درست مثل همون کاری که سردار خلبان در شهرداری تهران میکرد و زمین‌های با ارزش تهران رو میخورد، در معادن هم در جریان بود. معدن رو به اسم یکی از فامیلاش کرده، معدنی که قرار بوده به اسم دولت بشه و سودش برسه مثلا به بیت المال. اون نماینده هم که اومد افشاگری کرد، برای این افشاگری کرد که حق و حساب خودش نرسیده بوده. بعد که رسید دیگه ساکت شد و دیگه صدای این پرونده در نیامد. اصلا کسی حرفی نزد، نفهمیدیم کدوم معدن بود، کجا بود، کدوم مسئول کلاهبردار دزدیدش این کارو انجام میداد. هیچی به هیچی. اسداللهی مدعی شده مدیری یکی از معادن آهن به ارزش بیش از 10 میلیارد تومان رو به نام همسرش کرده که گزارش این اقدام غیرقانونی به وزیر صنعت هم داده شده، ولی باز هم پروانه بهره برداری از این معدن از سوی وزارتخونه صادر شده. چون خود اون وزیر سردسته دزدا بود و شریک این فساد در اوایل سرکار آمدن دولت اعتدال صورت گرفت که داد فساد ستیجیش در اون زمان گوش فلک رو کرده بود و مردم هم دل خودشون خوش کرده بودن که واقعا قراره با فسادها مبارزه بشه، درست مثل الان.
فردای این گزارش وزیر صنعت وقت که محمد رضا نعمت‌زاده باشه گفت نه این مال قبل بوده و جلوشو گرفتیم، که یه دروغ بزرگ دیگه بود و به همین راحتی این فساد هم ماسمالی شد رفت به کارش و هیچ کس هم دنبالشو نگرفت. اساساً در حکومت ظاهرسازان ادعای مبارزه با فساد هم صرفاً برای انجام فسادهای بزرگتر طرح میشه. واگذاری 6000 معدن راکت به کجا رسید؟ حدود 10,000 معدن در کشور داریم که تقریباً 50% اینا فعال نیستن. 10,000 معدن در کشور داریم. برای اینکه درک بهتری از تعداد معادن کشور و ثروت خوابیده در خاک کشورمون داشته باشید، پیشنهاد میکنم 1000 تا دونه برنج رو بردارین و همینجوری بپاشین رو فرش خونتون. بعد اونو تو ذهنتون 10 برابر کنید. یه همچین ثروتی به دست این دزدان بی سواد افتاده. ما به جای اینکه بیایم به نوعی خیلی فهرستوار با مزایده به نوعی بخوایم واگذار کنیم، دنبال هستیم که بسته‌ای تعریف کنیم که اون بسته به اندازه کافی مزیت داشته باشه و انشالله بعد از واگذاری شادی نباشیم که معدن واگذار بشه و متوقف بشه بعدش. یعنی نه تنها معادن کشور رو در اختیار ایادی خودشون قرار میدن، بلکه امتیازاتی هم بهشون میدن از بودجه کشوری، همون جیب ملت، تا بخور مسئولان مؤمن و انقلابی رو تسهیل کنن. این معادن عموماً به بستگان و نزدیکان مسئولان برجسته نظام مقدس، سازمان‌ها و نهادهای وابسته به رهبری مثل ستاد اجرایی و بنیاد مستضعفان آستان قدس رضوی و نظایر اونها واگذار میشه. این عکسایی که ملاحظه میکنین وضعیت مردمیه که در نزدیکی همین معادن زندگی میکنن، در این شرایط زندگی میکنن و مسئولان مؤمن و با خدای نظام مقدس که چنبره زدن روی ثروت‌های طبیعی ایران، ککشون هم نمیگزه. اساساً وقتی بدکارگی تبدیل به راه و روش زندگی فردی میشه، وجدان در وجود اون انسان میمیره و برای همین درد مردم رو حس نمیکنه. فقط به فکر خودش و شکمش و اطرافیانش و اون آدم میتونه به راحتی به کشورش و مردمش خیانت کنه. در اثر باطل ریزیشون حریم رودخونه رعایت نشده ارزم به حضور و پر شده. قناتی اینجا بوده که 600 ساله است و قنات دچار تخریب 100% شده. پسماند آبشون داره به قنات نشت میده و باعث آلودگی قنات شده. برداشت آبش باعث شده که آب دیگه به درخت‌ها نرسه و باعث خشکی درخت‌ها بشه و ذخیره‌گاه مرتعی و زیستگاه حیوانات وحشی هم به خطر انداخته. این خاک داره زندگی ما رو از بین میبره به خاطر اینکه این معادن در روز کاری که میکنن خاکو بلند میکنن، باد توی باغای ما میاره و محصولات و زمینای کشاورزی و گونه‌های گیاهی اطراف دوستامون همه از بین رفته. هیچ فریادرسی نیست جز خودمان، جوانان با غیرت روستاها و شهرهای اطراف این معادن که مستقیما زندگیشون، یا بهتر بگم ادامه زندگیشون، تحت تاثیر همین فعالیت‌های ابلهانه و سودجویانه قرار گرفته، خودشون باید دست به کار بشن. یه مشت دزد اومدن ضمن نابودی محیط زیست شما منابع طبیعی که متعلق به شماست رو میدزدن. به کمترین بها و بدترین شکل ممکن این منابع رو به شرکت‌های خارجی تقدیم میکنن بدون اینکه هیچ سهمی برای شما در نظر بگیرن. این وظیفه ملی میهنی و انسانی شما جوانان با غیرته که جلوی این دزدی رو بگیرید. ماشین‌آلات این معادن بسیار ضربه پذیر هستند. شما ساکن اونجا هستین و با یه نقشه حساب شده به راحتی میتونید به این ماشین‌آلات صدمات جدی بزنید و ادامه کار این معادن رو متوقف کنید. سرکوب کارگران به جان آمده معدن سنگون در آذربایجان. معدنی که از اون طلا استخراج میشه، کارگرانش گرسنه‌اند. کارگرانی که در همون نزدیکی‌ها زندگی میکنن و صاحبان راستین این ثروت طبیعی هستند. حکومت اسلامی به جای عمل به مطالبات کارگران براشون گارد ضد شورش میاره تو محوطه معدن. با چماق کارگرا رو ساکت میکنن. درست کاری که یه حکومت اشغالگر با مردم میکنه.
ما فقط باید رو خودمون حساب کنیم و دست در دست هم با اشغالگران ستمگر مبارزه کنیم. و اما هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید در اشتراک گذاری این برنامه با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. به صفحات اجتماعی اپوزیت در فضای مجازی هم سر بزنید. آدرس این صفحات رو روی تصویر میبینید و کمک رسانی با اپوزیت رو هم از یاد مبرید. شما تنها حامیان اپوزیت هستید. راههای کمک رسانی روی تصویر به نمایش در اومده. حساب پیپل و حساب بانکی. اگر از داخل آمریکا کمک میکنین حساب بانکی بهترین راه و اگر خارج از آمریکا هستین حساب پیپل راه آسانیه برای کمک رساندن و اگر حساب پیپل ندارین میتونین با مراجعه به وبسایت اپوزیت upozit.com یا zit.com میتونین به این وبسایت مراجعه کنین و روی این آیکون دونیت کلیک کنین تا امکان کمک با کردیت کارت براتون فراهم شه. با سپاس از کمک های شما، با سپاس از همه شما همراهان و اینکه بیننده این برنامه هستین و همیشه حمایت میکنین این برنامه رو. تا ایداری دیگر شب و روزتون خوش و با امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.